درود بر شما. شخصیت پروفسور اسنیپ تو کتاب‌های هری پاتر یکی از جذاب‌ترین شخصیتایی که من تا حالا خوندم. حالا نمیدونم فیلمشو دیدید یا نه. شخصیت جذابیه. از اون دست جذابایی نیست که باید دنبالش بری. از اون دست جذاباییه که باید بشناسیش، قشنگ تحلیلش کنی و مطمئن باشی که هیچ وقت گرفتار چنین اشتباهی نمیشی. حالا داستان رو برای اونایی که نمیدونن تعریف میکنم. اسنیپ با لیلی مادر هری پاتر همسایه بودن. ازش خوشش میومده. حالا اسنیپ پدرش فوت کرده بوده، فقط با مادرش زندگی میکرده و خیلی هم فقیر بودن و بعد که میرن تو مدرسه جادوگریه از هم خوششون میاد، با هم رفیق میشن تا سال 4 و 5 که این دختره از این کناره‌گیری میکنه. دلیلش این بوده که حالا این یکم میره سمت دارک ماجیک و میره سمت جادوگری سیاه و دخترم عاشق که دیگه میشه، میره و بعد مدرسه هم با همون ازدواج میکنه و بچه دار میشه و هری به دنیا میاد. این آقای اسنیپ ولی همچنان عاشق میمونه، تا اونجای عاشق میمونه که وقتی میفهمه میخوان بیان اینو بکشن بلند میشه، میره داستانو لو میده و میگه حاضرم هر کاری بکنم تا اینا زنده بمونن. و همچنان وقتی میفهمه دختره فوت کرده، شوهره فوت کرده و پسر بچه اون دختر زنده است، همچنان از عشقش دست بر نمیداره، عاشق اون پسره میشه و پسر به شدت محبت میکنه. یعنی وقتی آخر داستانو میخونی بعد برمیگردی عقب میبینی این از کتاب اول هر کاری میکرده در اصل اینو دوست داشته، یعنی هر کاری میکرده فقط به خاطر محبتی بوده که به این داشته و این واقعا یه اشتباه خیلی خیلی بزرگیه. این بشر تو هر لحظه میتونست بگه خب این دختر منو نمیخواد، من برم با یکی دیگه، از یکی دیگه خوشم بیاد، یا اصلا بیا آقا من مثلا عشق عاشقی کردم، به درد من عشق عاشقی نمیخوره، من ول کنم عشق عاشقیو، مثلا تا آخر عمر تنها بمونم. ولی نه، تا آخر عمر عاشق این میمونه و تهش هم سر همین پسر میمیره. و این بزرگترین اشتباه، یعنی یه درس بزرگه واسه همه اونایی که این فیلمو دیدن، این کتابا رو خوندن، که هیچ وقت مخصوصا پسرا دیگه 100% نباید دوچار این سرنوشت بشید. یه چیزی هست به نام قانون بیریفالز لا، میگه که زنها جنس مؤنث هر رابطه‌ای که برقرار میکنه به خاطر منفعت خودش. زن میاد با این مرد دوست میشه به خاطر منفعتش، یه منفعتی تو این دیده. اگه با این ازدواج میکنه حتما به خاطر منفعته. این امکان نداره زن با یه مرد باشه و توش منفعتی نبینه. بالاخره یه چیزی دیده که رفته با اون رفیق شده، عاشق اون شده، یا میخواد با اون ازدواج کنه، یا مرد خوشگله یا خوشکله، یا میدونه پول داره، یا میدونه بعداً میتونه بچه‌هاشو تامین کنه. بالاخره یه دلیلی هست. و دقیقاً تو این داستان اگه دقت کنیم، این دختر اون اولش که دید تنهاست و هیچکس بهش اهمیت نمیده، این پسر ازش خوشش میومد با این پسره، چون این پسر جادوگری بلد بود قبل مدرسه، این دختره هیچی نمیدونست، بعد این پسره بهش خیلی چیزا یاد میداد، خیلی جادوها بهش یاد داد، خیلی به دردش میخورد باش بود. همچین که رفتن مدرسه این چند نفر دیگه رو دید، میتونه با پسرای بهتر از این باشه، پسرای با اصلا نسب‌تر، پولدارتر، اینو ول کرد چسبید به اون. ولی این پسر احمق از اون جایی که پسرا فقط به عشق اهمیت میدن و فقط به احساسات اهمیت میدن، تا آخر عاشق این موند. این پروفسور اسنیپ باید یه جای داستان میومد منفعت خودش رو در نظر میگرفت، میگفت من بچه بودم اینو دوست داشتم باشه گذشت، بزرگ بودم اینو دوست داشتم این ازدواج کرد باشه گذشت، ولی هیچ جایی اینو متوقف نکرد، همش ادامه داد. هر جا هم رسید هی عشقش بیشتر شد، هی بیشتر شد و تا جایی که طرف مرد و همچنان این پسر طرفو دوست داشت، تهش هم جونشو فدا کرد. مثلا یه مثال دیگه، سریال ریک اند مورتی، زنشو کشتن، این رفت دنبال قاتل زنه بگرده، تا این فصل آخری که این قاتل رو پیدا کرد دست بر نداشت از سر قاتله. یعنی کل زندگیشو کرده بود پیدا کردن این قاتله، کل زندگی. یعنی هر فصل، هر نهایتش دیگه خیلی فاصله میافتاد 2 قسمت و این هر 2 قسمت یه بار این داشت دنبال این زنه میگشت، تهش هم اینو کشت و زندگیش نابود شد، زندگیش کلش شده بود سر اینکه همسرش رو که کشته. بعد توی همون قسمتی که این زد قاتل همسرش رو کش، آخرش یه تیکه‌ای نشون داد که یه طرفی شوهرش رو میکشن و زنه به جای اینکه بره قاتل شوهر رو پیدا کنه با یکی دیگه آشنا میشه و راحت زندگی میکنه. یعنی همه چیز برمیگرده به تصمیمای ما، به واکنش ما به اتفاقات. یکی یه واکنش نشون میده خودش رو معشوقه نشون بده و تا آخر عمر خوشی رو از خودش بگیره، یکی میگه خب گذشت منم میگذرم، پس باید گذشت. به جای اینکه روی اتفاقات تمرکز کرد، همونجوری که اتفاقات میگذره ما هم باید ازشون بگذریم. همین اسنیپ، همین ریک، اگه به جای این که روی این اتفاقات تمرکز کنن پیش خودشون میگذشتن، اگه یکم منفعت خودشون رو در نظر میگرفتن، مخصوصا اسنیپ که اینقدر باهوش بود، که اینقدر فهمیده بود، اگه یکم منفعت خودش رو در نظر میگرفت هیچ وقت به این اشتباه دچار نمیشد. منتها همش دنبال عشق بود، عشق اونقدر برای خودش مهم کرد، گنده کرد که همه چیشو فدا کرد ولی به هیچ چی نرسید. پس سعی کنید تو روابطتون همیشه اون قسمت منفعت رو در نظر بگیرید. دوست داشتن خوبه، عاشقی خوبه، ولی باید دید که تهش به شما چی میرسه. اون دختره اگه از شما خوشش میاد حتما بهش چیزی میرسه. هیچ وقت این فکر رو نکنید که دختر منو دوست داره. دختر دوستتون داره برای یه چیزی. حالا لازم نیست بگید یا ازش بپرسید، نه،
اونا خوب نقششون رو بازی میکنن، شما هم خوب نقشتون رو بازی کنید، خودتون بزنید به اون راه، ولی مطمئن باشید یه چیزی هست. حالا میخواد اون رو پیدا کنید یا نکنیدش کاری ندارم، حالا یا به تو محبت میکنه یا اخلاقش خوبه یا شخصیتش خوبه یا خانواده‌اش خوبه، اینا که باید باشه. خب شخصیت اخلاقی باید باشه، ولی بالاخره آقا طرف یه کاری برای شما میکنه، یک شغلی داره، یه چیزی هست که به دردتون میخوره، همینجوری عشق عاشقی به درد نمیخوره. که دلایلی که اصلا ازدواج الان خوب نیست همینه که فشار ازدواج و عشق عاشقیه. قدیمی‌ها ازدواجشون خیلی عملگرا بود، خیلی پرکتیکال بود. قدیمی‌ها مثلا طرف می‌خواست ازدواج کنه چطور بود؟ بابا میگفت خب من دامداری دارم، فلانیم، یه کشاورزه، یه دختر داره، من برم پسرم با اون ازدواج کنه که فردا من 10 تا گوسفند به پسرم دادم، اون بره گوسفنداشو تو زمین اون بچرونه، یه 4 تا زمینم به دختره برسه. یعنی اصلا مسئله فقط ازدواج نبود. خیلی قدیمی‌ها فهمیده تر بودن تو این قضیه، همیشه منافع رو در نظر می‌گرفتن. الان نگاه کنید فقط خانواده دختر در نظر می‌گیرن. کار داری، خونه داری، ماشین داری، بیمه داری، فلان داری. شما با هر دختری صحبت کنید، سال اول نه، دوم نه، سوم میگه شغلت چیه؟ چیکار می‌کنی؟ دانشجویی؟ اوکی. دانشجو نیستی پس چیکار میکنی؟ تو خونه چی کار داری میکنی؟ یعنی تا یه دروغی نگید ولکنتون نیست. یعنی حتما باید دروغ بگید آقا من دارم مثلا چه میدونم ترید میکنم، الکی دروغ تا دست سرتون برداره. یعنی حتما باید چیزی بگید. اگه نگید بی خیالتون میشه، چون ذهنشون به شدت عملگراست. ولی پسرا عاشق میشن، اهمیت نمیدم، یا خوشگله دیگه، من همین کافیه، دوستش دارم، کافی. واقعا کافی نیست. سرنوشت این اسنیپو ببینید، بشه درس عبرت براتون. هیچ وقت دوست داشتن کافی نیست، همیشه باید یه منفعتی باشه. قانون بریفالت لا و حتما یه ویدیو راجبش میسازم و بیشتر راجبش توضیح میدم. فعلا تا همینجا بمونه، تا یه ویدیوی دیگه. بدرود.